با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با یکی از جذابترین و در عین حال گمنام‌ترین کشورهای دنیا یعنی باربادوس بیشتر آشنا بشیم. باربادوس یکی از زیباترین جزایر حوزه کارائیب محسوب میشه که به تازگی از زیر سلطه بریتانیا خارج شده است و از این پس به صورت جمهوری مستقل اداره خواهد شد. بیش از 5000 جزیره در مجمع جزایر کارائیب وجود داره. هر کدام از این جزایر شگفتی‌ها و جذابیت‌های خاص خود را دارند. باربادوس یکی از این جزایر با شکوه است که شرقی‌ترین خشکی آنتیل به شمار میره. فرهنگ منحصر به فرد این جزیره ریشه انگلیسی، آفریقایی و هند غربی داره. بنابراین معماری، آشپزی، موسیقی و رقص متمایزی نیز داره. گردشگران میتونند در میان میراث تاریخی، فروشگاه‌ها، سواحل و طبیعت زیبا به گشت و گذار بپردازند و همچنین از شب زنده‌داری‌های این مکان لذت ببرند. باربادوس نام کشوری جزیره‌ای واقع در میان دریای کارائیب، شمال شرق ونزوئلا و اقیانوس اطلس به حساب میاد. این کشور یک تک جزیره است که تقریباً 280,000 نفر جمعیت داره. اگه بخواهیم راجع به مردم این سرزمین صحبت کنیم، باید به میهمان نوازی و سادگی آنها بپردازیم. 93% مردم کشور باربادوس سیاه پوست می باشند و بقیه از نژادهای دیگر هستند. مردم کشور باربادوس بسیار باسواد بوده و سطح زندگی استاندارد در این کشور بسیار بالاست که به طور کلی رشد نرخ باسوادی در این کشور از موضوعات بسیار پر اهمیت محسوب میشه. مساحت این کشور حدود 431 کیلومتر مربع است. بنابراین اگه بخواهیم با مساحت ایران مقایسه کنیم، ایران حدود 3830 برابر بزرگتر نسبت به باربادوس است. دین رسمی کشور باربادوس مسیحیت است. اکثریت مردم باربادوس پیرو مسیحیت و به طور خاص آنگلیکانی هستند. این موضوع به دلیل تاریخچه کشور و تأثیرات انگلیسی در طول سالها بر روی جامعه و فرهنگ باربادوس است. زبان رسمی این کشور نیز انگلیسی محسوب میشه. همچنین واحد پولی این کشور هم دلار باربادوسی است. پایتخت کشور باربادوس شهر بریجتاون است. این شهر واقع در جزیره‌ای به همین نام در جنوب دریای کارائیب واقع شده است. بریجتاون به عنوان پایتخت و مرکز اقتصادی، فرهنگی و سیاسی باربادوس شناخته میشه و جمعیتی بیش از 100,000 نفر داره. این شهر دارای بناهای تاریخی و معماری جذابی است که شامل کاخهای قدیمی، کلیساها و بازارهای محلی میشه. همچنین بریجتاون دارای بنادر مهمی است که نقش اساسی در تجارت و صنعت باربادوس دارند. کشور باربادوس یک کشور کوچک است و تعداد شهرهای بزرگ آن محدود است. علاوه بر پایتخت یعنی بریجتاون، شهرهای دیگری نیز وجود دارند که اهمیت فرهنگی، تجاری و یا اقتصادی دارند که یکی از این شهرها شهر هویتس است. هویتس شهری کوچک در جزیره باربادوس است که از نظر توریستی نیز محبوب است و میزبان شهربازی‌ها و فعالیت‌های آبی است. همچنین شهر سنت جورج از شهرهای اصلی و مهم باربادوس است و در جنوب غربی جزیره قرار داره. این شهرها در کنار شهرها و مناطق کوچکتری که در سراسر جزیره وجود دارند، تشکیل دهنده زیرساخت‌های اجتماعی و اقتصادی کشور باربادوس هستند. دریانوردان اسپانیایی در اواخر سده 15 از این جزیره دیدن کردند و آن را جزئی از سرزمین‌های خالصه پادشاه خود نامیدند. این جزیره برای نخستین بار در سال 1511 میلادی بر روی نقشه‌های اسپانیایی‌ها دیده و ترسیم شده است. در آخر این کشور در سال 1966 میلادی مستقل شد و همکنون از جزایر توریستی دریای کارائیب به حساب میاد.
همانطور که گفته شد، این کشور در سال 1966 میلادی استقلال یافت. این کشور از حکومت جمهوری و دموکراسی پارلمانی دارا است و از جمله کشورهای عضو منطقه مشترک المنافع انگلیس محسوب میشه. درباره سیاست این کشور باید بگیم که باربادوس دارای یک نخست وزیر و دولت انتخابی است. همچنین دارای یک مجلس نمایندگان و یک مجلس سنا است که 27 نفر اعضای مجلس نمایندگان انتخابی و 21 نفر هم عضو مجلس سنا می باشند. نمایه‌های توسعه انسانی در باربادوس به حدی رسیده که رتبه 35 کشور اول دنیا رو کسب کرده است. باربادوس با کشورهای آمریکا و کانادا در حال رقابت است که در رتبه‌های جهانی این کشور دسته‌بندی‌های کاری مسیرهای خاص خود را داره. این کشور به طور کلی در لیست 35 کشور برتر در زمینه صادراتی قرار گرفته است. محصولات صادراتی در کشور باربادوس شامل کالاهای کارخانه‌ای است که بیشتر قند و شکر است و البته مواد غذایی و آشامیدنی نیز در صادرات این کشور رؤیت میشه. متقاضیانی که برای ثبت شرکت سراغ کشور باربادوس رفته‌اند تا حد زیادی میتونند سود اقتصادی دریافت کنند. وضعیت تولید ناخالص در کشور باربادوس نزدیک به 317 میلیارد دلار است. در این کشور به طور کلی بیش از 128 هزار نفر نیروی کار وجود داره و نرخ بیکاری در این کشور تنها 7% اعلام شده و نرخ تورم نیز 5.5% تخمین زده شده است. زندگی زنان در کشور باربادوس به طور کلی به سطح تحصیلات، اشتغال، حقوق و حقوق مساوی و مشارکت در امور سیاسی و اجتماعی بستگی داره که در طول سالها بهبود یافته است. باربادوس یک کشور کهن با سیستم حکومتی پارلمانی است و زنان به نقش‌های مهمی در حکومت و جامعه پیدا کرده‌اند. زنان باربادوس در زمینه‌های مختلفی از جامعه فعالیت می‌کنند، از جمله در حوزه‌های تحصیلی، بهداشت، حقوق بشر، فعالیت‌های خیریه، فرهنگی و تجارت. آنها حقوق بنیادینی مانند حق آموزش، بهداشت و اشتغال دارند و در تحصیلات عالی نیز حضور فعال دارند. در حال حاضر زنان باربادوس در حکومت نیز نقش مهمی ایفا می‌کنند. مثلا در سال 2018 میلادی نسبت زنان به مردان در پارلمان باربادوس 30% بوده است که نشان از افزایش حضور زنان در صحنه‌های تصمیم گیری است. اما همچنان چالش‌هایی نیز وجود داره که میتونه به بهبود وضعیت زنان در کشور کمک کنه. از جمله مسائلی مانند خشونت علیه زنان، تبعیض در بازار کار و دسترسی به خدمات بهداشتی. اما دولت باربادوس بهبود وضعیت زنان و اعتراف حقوق آنها را مورد توجه خود قرار داده است و سعی در رفع این موارد داره. فرهنگ غذا و آشپزی در باربادوس هم به شدت تحت تأثیر این ماجرا قرار داره و آمیزه‌ای از انواع غذاهای آفریقایی و بریتانیایی است. در این کشور به هر رستورانتی که برین 2 نوع غذا در منوی اصلی مشاهده خواهید کرد. یکی کوکو و دیگری پرنده ماهی که هر دو جزء غذاهای محلی این کشور به حساب می آیند. آشپزهای باربادوس برای غذا از انواع ماهی مثل شمشیر ماهی، نیزه ماهی، تن بال دراز، تن بال زرد، سرخوی شمالی، دلفین و کوسه هم استفاده می کنند و با اضافه کردن سیب زمینی شیرین، برنج، سیب زمینی انگلیسی و پاستا به یک ترکیب جادویی می رسند که معمولاً باب دندان گردشگران خارجی است. جزیره بکر باربادوس در تمام طول سال هوای گرمی داره، بنابراین محل مناسبی برای کشت نیشکر است. به عبارت دیگر میتوان گفت این جزیره در منطقه آنتیل واقع شده است، اما خوشبختانه به دلیل قرار گرفتن در قسمت شرقی از طوفان‌های معروف آنتیل در امان است. تابستان‌های جزیره کاملاً مرطوب است، پس بهترین زمان برای سفر به باربادوس فصل خشک و گرم بهار خواهد بود.
باربادوس با 34 کیلومتر طول و 23 کیلومتر عرض یکی از 5000 جزیره است که در مجمع جزایر کارائیب واقع شده، اما با همین مساحت نسبتاً کم همواره مورد توجه گردشگران خارجی بوده است. اگه بخواهیم از اشتیاق گردشگران برای سفر به باربادوس بدونیم، باید جاذبه‌های گردشگری این جزیره رو مرور کنیم. تماشای خط ساحل صورتی کرین که در کنار جزایر باربادوس امتداد داره، یکی از زیباترین قاب‌هایی است که معمولاً در ذهن گردشگران باقی میمونه. کرین در اصل یک بندر در این جزیره محسوب میشد، اما به مرور زمان با پیدا شدن ماسه‌های صورتی رنگ به مکانی مناسب برای انجام ورزش آبی و بادی بوردینگ یا همان موج سواری با تخته بادی بدل شد. شنهای ساحل کرین ترکیبی از مرجان‌ها و صدف هاست که وجود کربنات کلسیم آن را به رنگ صورتی درآورده است. ساحل کرین در سال 2015 بهترین ساحل جهان شناخته شد. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.